درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت شهرام سنجابی گرامی هستم با تاریخ آذربایجان. ما 18 برنامه تا الان ضبط کردیم و پخش کردیم. این 19مین بخش از مجموعه تاریخ آذربایجان هست. رسیدیم به آقا محمدخان قاجار و اینکه چطور به قدرت رسید و راه افتاد به طرف گرجستان و ببینیم چه حوادثی در گرجستان اتفاق میفته که حوادث بسیار مهمی اتفاق میفته و آغاز جنگ‌های ایران و روسیه که در زمان قاجار اتفاق افتاد میشه و بعدم از دست رفتن تمام ایالت‌های شمالی ایران. به هر حال شهرام سنجابی گرامی برامون توضیح میده که چه رخ داد. میریم پیش شهرام سنجابی. شهرام جان درود بر شما. درود بر شما، درود بر شما افشین گرامی و درود بر بینندگان عزیزمون و به اصطلاح با آرزوی تندرستی برای همه شما. خیلی خوشحالم که در یک برنامه دیگه در خدمتتون هستم. ما هم خوشحالیم که شما رو داریم در برنامه. گوش می‌کنیم به صحبت‌های شما. ما رسیدیم به آقا محمدخان قاجار، یه مقدماتی راجع به شروع درگیری به اصطلاح آقا محمدخان با پادشاه گرجستان گفتی واسه اون هفته پیش. ادامه‌ش رو ببینیم که این ماجرا به کجا میرسه. بله، جنگ به اصطلاح میشه گفت یک نبرد اهریمنی به معنای واقعی کلمه، به خاطر اینکه این جنگ دروازه‌های جهنم رو برای در واقع هر دو ملت ایران و گرجستان باز کرد. یک جنگ اصلا عجیب و غریبی هم هستش. اصلا این جنگ یعنی به صورت منطقی نباید اصلا اتفاق می افتاد و خیلی عجیب رخ دادنش، به خاطر اینکه اول کار خود ایراکلی عجیبه، به خاطر اینکه ایراکلی از سرداران نادرشاه بود. اصلا نادرشاه بود که کمک کرد تا ایراکلی در واقع در کاختی و کارتلی رو با هم متحد کنه و حتی نادرشاه به تفلیس رفت. ایراکلی و فرزنداش خیلی با احترام با نادرشاه برخورد کردن و به نوعی تثبیت پادشاه ایراکلی در تفلیس به نوعی پاسخ وفاداری های ایراکلی به نادرشاه بود. ولی در سال 1783 ایراکلی میاد یک کار عجیبی میکنه، در واقع تحت حالا وسوسه فرستادگان امپراتوری روسیه، تحت وسوسه چه کسی، واقعا یکی از معماهای تاریخه. من امیدوارم واقعیت یک روزی بشه، حالا بعد از میشه گفته که آزادی ایران، موقعیتی بشه یک سمیناری، یک کنگره‌ای باشه، اساتید تاریخ به ویژه اساتید تاریخ ایران و گرجستان دور هم جمع بشن، راجع به زوایای پنهان این جنگ صحبت کنن. جنگی که پشتش روسیه پنهان شده. چرا ایراکلی مثلا بعد از 300 سال 400 سال، خب می‌بینید از دوران صفویه در واقع ایران و گرجستان در تعامل با یکدیگر بودن. به نوع زمان صفویه گرجستان تحت الحمایه ایران قرار میگیره، ولی خب ما بدترین برخوردی که شکل گرفته بود بین ایران و گرجستان برمیگرده به درگیری های کاختی با شاه عباس که درگیری های نسبتا محدود هم هستش، هرچند که مورخین روسی بعداً تلاش کردن خیلی در واقع اینو اغراق‌آمیز کنن، به صورتی که حتی این قضیه خیلی تو ذهن مردم گرجستان هم مونده. یعنی گرجی ها وقتی که ایرانی رو میبینن اولین چیزی که یادشون میاد نام شاه عباس هستش. حالا من یه چیزی اینجا به عنوان حالا طنز بگم، طنز یه واقعی جدیه ولی خب حالا یه طنزآمیز هم داره. ما یکی از دوستانمون در گرجستان در دوران شوروی در مسکو درس میخوندن، اونجا با یک دختر گرجی در واقع بینشون رابطه عاشقانه شکل میگیره. گرجه فرهنگشون به فرهنگ ایران خیلی نزدیکه، فرهنگ ازدواجشون هم این فرهنگ ایرانی هست. بعد فرهنگ ازدواج ایرانی ها، این دختر خانم میگه که ما مثل روسا نیستیم، اگر میخوای مثلا با من ازدواج کنی باید بیای در واقع خونه ما با پدرم در واقع من خواستگاری کنه، اصطلاح صحبت کنی. ایشون بلند میشه میره در واقع شهر این دختر خانم، شهر باتومی بوده در کنار دریای سیاه، میره اونجا، خانواده دختر میشینن، عمو دایی همه مثل این ایران، مثلا خواستگاری ایران همه میشینن و
بعد پدر دختر میگه که خب شما کی هستی، معرفی کن خودتو ببینیم کی هستی چی هستی. بعد ایشون برمیگرده میگه که من فلانی ام، ایرانی هم هستم. بعد پدر میگه کجایی هستی؟ بعد میگه ایرانی هم. پدر میگه ایرانی یعنی از چیزه در واقع فرزند قاتلان اجداد ما، پسر شاه عباس، یا برو بیرون. بنده خدا رو جلسه خواستگاری میخوره به همون، اصلا یه داستانی میشه، اصلا یه با چه داستانی چه مشکلات چه گرفتاری آخر سر این دایی دختره فکر کنم اینشون واسطه میشه، با چه بدبختی حالا با هم ازدواج میکنن و خیلی زوج خوشبختی هم میشن. الان حدود فکر میکنم 20 سال 30 سال هستش که اینا با هم زن و شوهرن. ولی خب میخوام اینم تاثیر نگاه کنیم، تأثیری که پروپاگاندای روس انجام داده. چون اتفاقا من خودم وقتی اولین سفرم به تفلیس که رفتم، هر کی منو میدید که من ایرانیم هی گفت شاه عباس شاه عباس. حتی من برای یه کاری اداری داشتم، رفتم به وزارت بهداشت گرجستان. اونجا مثل ایران قد مثل چیز نداره، به اصطلاح کاغذبازی ایران رو نداره. منو بردن، یه آقای بود که سمت بالایی هم داشت، بعد خیلی محترمانه با من برخورد کرد. اینا وقتی که داشتیم جلسه من صحبتمون تمام شد، برگشت گفتش که فلانی میدونی که ما تاریخ با هم خیلی داستان داشتیم، دوره شاه عباس اینا، همین هم داستان شاه عباس رو برگشت گفت ولی الان با هم دوستیم. خندید و برگشت گفت الان با هم دوستیم. و واسه من خیلی کنجکاو پیش اومد که این ماجرای شاه عباس کیه، چی هستن، همه میگن شاه عباس شاه عباس. و اصلا رفتم دقیقا تو منابع اصلی، یعنی عالم‌آرای عباسی. عالم‌آرای عباسی دیدم که بله، درگیری که تو کاختی پیش اومده، حدوداً 700 800 نفر از در واقع لشکر کاختی کشته شده، 3000 نفر از لشکر شاه عباس. و بعد هم در واقع شاه عباس اومده عده‌ای از اهالی کاختی رو کوچ اجباری داده به منطقه همین، یه مقدارش در مازندران و بعد هم به منطقه نزدیک اصفهان. ولی مثلا اعدادی که ذکر میشه که کشته شده‌ای که اونجا، اعداد خیلی عجیب غریبی هستش، یعنی بالای مثلا حتی 100,000 ذکر میکنن. این البته ناگفته نماند. یا مثلا گفته میشه در زمان جلال الدین خوارزمشاه، مثلا همین جلال الدین خوارزمشاه میدونید که پسر محمد خوارزمشاه به تفلیس میاد و جنایت بدی هم انجام میده، تعداد 10,000 گرجی رو میکشه، حتی کشیشان دست و پاشو میبنده و پرتشو میکنه توی رود کورا یا رود کور، به اسم کوروش بزرگ هم هستش این کورا، رود خیلی بزرگی از وسط شهر تفلیس میگذره و میره به دریای مازندران میریزه. و حتی اون روز مثلا چجور مثلا ایرانی ها رو مثلا شیعیان روز عاشورا رو مثلا کارناوال راه میندازن و عزاداری میکنن، در تفلیس دقیقا همون روز کشتار بزرگ رو هنوزم که هنوزه مردم تفلیس جمع میشن، گل میریزن تو رودخانه کورا و در واقع بزرگداشتش رو انجام میدن. ولی جای خب سلطان جلال الدین خوارزمشاه کسی که از ترکان ماوراءالنهر هستش، محل حکومتش هم در واقع اون قسم شمال شرقی ایران بوده. ولی جالبه که این هم به نام ایران ثبت شده، یعنی کشتاری که توسط ایرانی ها در تفلیس انجام شده. این در واقع داستانی که در واقع این روس‌ها انجام دادن متاسفانه. ولی ماجرای آقا محمد خان یک ماجرای واقعا وحشتناک هم هستش. و خب حالا من در مورد صحبت انگیزه های مثلا ایراکلی بود که چرا اصلا این کار انجام شد. گفتم که ما مثلا در دوره صفوی ما صحبت کردیم، گرجی ها جایگاه خیلی بالایی در حکومت داشتن. مثلا یکی از معروف تریناشون و قدرتمندتریناشون همین امام قلی خان بود که کلا منطقه جنوب، لارستان و فارس تحت حاکمیت ایشون بود، یعنی به نوعی برای خودش یک نیمه پادشاه بود. حتی در زمانی که جانشین شاه عباس میاد، شاه صفی، باز کلانتر اصفهان که خسرو خان که همزمان پادشاه کارتلی هم بود، اصلا ایشون باعث میشه که شاه صفی پادشاه بشه، نفوذ ایشون و قدرت ایشون باعث میشه. بعد از اون طرف هم گفتم ما مثلا ما
تعداد بسیار زیادی، حالا بعضا گفته میشه تا 2000 تا حالا کمتر بیشتر، واژگان مشترک داریم با گرجی ها در زبانمون. بعد نام هایی در گرجستان به کار میره که خیلیش هنوز مثلا الان در ایران کمتر کسی به کار میبره. نام های قدیم شاهنامه‌ای مثل منوچهر، هوشنگ، سهراب، طهماسب. البته مثلا سهراب و زوراب میگن، طهماسب و تامازی میگن، بعد کتایون اونا میگن کتوانی. مثلا منوچهر رو میگن منوچهری، رامینی، هوشنگی، گیو. الان مثلا تو ایران کسی بچه‌ش گیو نمیذاره، گیو و گودرز اینا مثلا به عنوان گیوی اسم دارن، هنوز اسم به کاربرد داره. با این حال میگم با این پیوندهای فرهنگی ما با اینها داشتیم، ولی خب اون تفاوت مذهبی، یعنی خب گرجا جز اولین ملل مسیحی دنیا هستن، مسیحیتشون مسیحیت ارتدوکس هستش، یعنی به نوعی یک اشتراک مذهبی دارن با روس ها، اوکراینی ها، بلغار ها و یونان ها و سرب ها. و خب از اون زمان که خب ایران اسلام آمد یک تفاوت مذهبی شکل گرفت و خب از زمانی که خب حکومت ساسانی هم از بین رفت، یه جوری میشه گفتش که ارتباط سیاسی قطع شد، چون ایران 900 سال ما حکومت یکپارچه وجود نداشت و از زمان شاه اسماعیل که ما دوباره یک کشوری به نام ایران داریم و از زمان شاه اسماعیل و شاه طهماسب کم کم ارتباطات با گرجستان شکل میگیره و صفویات تلاش میکنن تا گرجستان رو تحت الحمایه ایران قرار بدن. به هر حال ما میگم حضور گرجیا هست تا دوران نادرشاه، میگم هم به عنوان در واقع سیاستمدار، هم به عنوان سردار در جایگاه بالای حکومتی. و گفتم ایراکلی از سرداران در واقع نادرشاه افشار بود که حتی خود نادرم جالبه، در گرجستان هنوزم به کار میره، به نادر میگن ناداری. خب تو این وضعیت چرا تصمیم میگیره که ایراکلی در واقع بره به سمت روس ها؟ این هنوز واقعا مشخص نیست. توجه کنید سالی که این اتفاق میفته 1783، زمانی که در ایران جنگ های داخلی هست، یعنی آقا محمد خان داره تلاش میکنه حکومت رو از زندها بگیره، تو یک درگیری هستش با اونها. تو این اثنا ایراکلی میره و در این شهر گیورگیفسک در واقع در داغستان نزدیک میشه استاوروپول، اونجا در یک قلعه قرارداد با اینها امضا میکنه که به نوعی اصلا کلا گرجستان رو تحت پوشش کامل روسیه قرار میده. چه انگیزه‌ای بوده معلوم نیست. آیا به تهدید عثمانی ها بوده؟ چون ایران که میبینه که اینا جنگ‌های داخلی هستش، ایران جنگ‌های داخلی بوده، عثمانی هم که تهدید خیلی بزرگی شده بوده، داشته به سمت شرق گرجستان حرکت میکرده و حتی اینها نزدیک برجومی جایی هست به اسم آخالتسخیخه، اونجا یک قلعه هست، در یک قلعه بزرگی هم هستش. حالا همونطور که تو عکس میبینید عثمانی اونجا رو گرفته بودن که از اونجا تا خود تفلیس امروزه 3 ساعت خورده راست، شاید 3-4 ساعت راست، و اینا تا اونجا پیش اومده بودن عثمانی ها. آیا ترس از عثمانی ها بوده؟ نمیدونیم. آیا به خاطر حالا کلا میخواسته که از ایران در واقع جدا بشه؟ حالا به نظرم باز یک ریسک بزرگ کرده، به خاطر که اون زمان روسیه داشته تبدیل میشده به یک هیولا. روسیه مثلا دوران پتر نبودش، روسیه دوره یکاترینه روسیه است که لهستان رو در واقع به نوعی تحت نفوذ خودش میگیره، 3 کشور بالتیک، لتونی، لیتوانی و استونی رو در واقع تحت اختیار خودش میگیره و شتابان به سمت جنوب و به سمت قفقاز میاد، یعنی به معنی امروزی تبدیل به همون خرس روسیه شده بودش. و آیا من تعجب میکنم آیا ایراکلی فکر نمیکرد که با این کار دروازه ها رو باز میکنه و این روسیه میاد و گرجستان رو هم تسخیر میکنه، قفقاز هم تسخیر میکنه؟ اینو نمیدونیم، واقعا جای سوال هست چرا اونجا این رو در واقع این مسیر رو رفت. بعدی دوباره خب آقا محمد خان هم دقیقاً باز خیلی تعجبه. آقا محمد خان خب یه واقعیتی ما بخوایم در واقع آقا محمد خان رو باید تعریف کنیم از تمام خصوصیات اخلاقیش، آقا محمد خان یک وحشی متفکره، در واقع اون وحشیگری تو ذاتش هست. حالا به هر دلیل، اون بخاطر اون رنج‌هایی بوده که در بچگی شده، عقده‌هایی که در دل داشته، هر چیزی که بوده این وحشیگری توش بوده، ما اینو میدونیم. مثلا رفتارهایی که با خود لطفعلی خان کرد،
رفت مثلا اون کاری که توی کرمان کرد، در واقع یه جوری اون کرمان رو به نوعی در تفلیس تکرار میکنه. البته میدونید که خود این آقا محمد خان و حتی جانشینانش به این افتخار میکنن که سلاله خودشون به چنگیزخان برسونن. در واقع وحشیگری رو چندان چیز بدی هم نمیدونستن، ولی آدمی بوده که در این حال باهوش بوده و از یه آدم باهوش هم خب عجیبه که چرا مثلا یه همچین تصمیم میگیره. خب وقتی که این حرکت میکنه به سمت تفلیس، خب ببینید آقا محمد خان، حالا من در ادامه میگم که چه تلفات سنگینی رو میده اونجا، یعنی حالا من در ادامه میبینید که چه تلفات سنگینی میده و واقعا از لحاظ دیپلماتیک هم به این قضیه نگاه کنیم، یعنی ما اصلا بحث‌های اخلاقی و وجدانی و انسانی رو بذاریم کنار، از لحاظ منافع سیاسی هم نگاه کنیم، اون هزینه سنگینی که آقا محمد خان واسه این کار میده در واقع با اون چیزی که به دست میاره اصلا قابل جمع نیستش. و بدتر از همه آقا محمد خان میدانسته بالاخره این قرارداد داره با روسیه و تحت حمایه روسیه است و اگه روسیه هم به کمک به اصطلاح در اون روز در اون زمان به کمک گرجستان نیامد، 100% برای حفظ حیثیت خودش هم که خواهد شده، روسیه به ایران حمله ور خواهد شد و این باز تعجبه که چرا در واقع آقا محمد خان همچین انتخابی رو میکنه. به هر حال وارد اصل داستان میشیم. زمانی که آقا محمد خان در واقع تو منطقه قره‌باغ تلاش میکرد تا خانات اونجا رو همراه خودش بکنه که گفتیم در برنامه قبل، خب تو این اثنا ایراکلی لشکرش رو آماده میکنه. خب تو این ایراکلی خیلی مخالف داشت، یعنی خیلی‌ها با این کارش مخالف بودن و میگفتن که آقا شما در واقع باعث نابودی من گرجستان میشید. ولی خب ایراکلی گوشش بدهکار نبود، فقط سعی میکرد پیکایی بفرسته به سمت سن پیترزبورگ. از اونجا هم هیچ جوابی نمی آمد، نمی گرفت. بعد با کمترین بضاعت ممکن اومد، یعنی خیلی از سرداران گرجی حاضر نشدن ایشون کمک کنن، خیلی از اشراف گرجی حاضر نشدن مثلا چه مالی چه نیرو بدن، گفتن این کار خطاست، یعنی این جنگیدن با فردی مانند آقا محمد خان فقط شما نابود کردن در واقع کشور و مردمه. و تنها کسی که حاضر شد از خیشانش در واقع سلمان بود، یا همون سلیمان دوم پادشاه ایمرتی، که ایشون حاضر شد 2000 نفرم بذاره در اختیار ایشون، خودش هم اومد به جنگ. نهایتا 5000 نفر آدم جمع شد نهایتا. حالا شما تصور کنید 40000 نفر آقا محمد خان داره باهاشون مستقیم میاد به سمت تفلیس. خب اول جالب خود ایراکلی آمدن با لشکرش نزدیک قره‌باغ اومدن، وقتی شنیدن که آقا محمد خان توی در واقع شوشا رو تسلیم خودش کرده و داره حرکت میکنه با اون لشکر عظیم، اینا عقب نشستن. حتی باز تو اون لحظه هم نخواست تصمیمش عوض کنه، یعنی اگه اون لحظه اعلام میکرد با آقا محمد خان که آقا باشه ما تسلیم، این مثلا از اون وقتی خب میبینی که روسا که نیومدن، اونی که باید کمک میکرد کمک نکرده و یک لشکر 5000 نفری هم نمیتونه جلوی لشکر 40000 نفری وایسه و مشخص نتیجه چی میشه. و این آقا برمیگره به داخل شهر تفلیس و وقتی که توی شهر تفلیس میپیچتی که آقا محمد خان داره میاد، خب بس آقا محمد خان خب بالاخره پیچیده بود که چه شخصیت خشن و وحشی داره. مردم بی‌نوا داد و فریاد زنان تلاش میکردن یه بار و بندیلش رو ببندن از شهر خارج بشن، یعنی همچین جو وحشت بر تفلیس حاکم میشه. آقا محمد خان میاد و نزدیک شهر حدود 7 کیلومتری شهر که میرسه، ایراکلی در یک حرکت انتحاری میاد بیرون از شهر. در 7 کیلومتری جنوب تفلیس منطقه مثل که کرتناسیسی هستش، با آقا محمد خان رو در رو میشه. 9 و 10 سپتامبر 9 و 10 سپتامبر 1795 2 روز جنگ بسیار شدیدی میشه. گرجی ها بسیار دلاورانه می جنگن، به حدی که اصلا یه جایی آقا محمد خان میخواست عقب نشینی کنه، تا اینکه یک جاسوسی میاد از داخل شهر تفلیس میگه که نه عقب نشینی نکن، اینا کسی رو ندارن، هرچی نیرو داشتن آوردن. بعد آقا محمد خان تلاش میکنه در واقع نیروهاش تقویت روحیه کنه، حتی میگن
با اسب این ور اون ور میدوید، فریاد میزد و شعرهای شاهنامه رو میخوند، شعرهای حماسی شاهنامه رو میخوند تا در واقع نیروهاش رو در واقع از لحاظ روحی تقویت کنه. به هر حال تلفات بسیار سنگینی میدن گرجا، تلفات سنگینی هم وارد میکنند. توی 2 روز از لشکر 40,000 نفره 13,000 کشته میدن. 13,000 کشته فقط در 2 روز. و بالاخره خب یه آقا محمد خان با قسمت سپاهاش از آن سوی رود کر وارد شهر میشن. اینا برمیگردن به عقب در حالی که بیشتر لشکر گرجی از بین رفته بود. میرن در واقع داخل شهر. خود ایراکلی با 150 نفر با زن و بچهش فرار میکنن به کوه اطراف و از اونجا میرن به سمت غرب گرجستان و مردم بینوا میمونن و این سپاه آقا محمد خان که مقاومت کوچه به کوچه و خیابون به خیابون شروع میشه. میرن تو نارین قلعه. نارین قلعه در واقع قلعه خیلی معروفیه در شهر تفلیس، توی بافت تاریخ شهر تفلیس است، همون جایی که گیورگی ساکادزه مقرش بود و با شاه عباس می‌جنگید و اینا هم در واقع آخرین پایگاه مقاومتشون بود. برای همین نارین قلعه خیلی عزیز هستش برای مردم گرجستان، یه نمودار از حماسه و مقاومت هستش. اونجا هم فتح میشه و آقا محمد خان دستور قتل عام میده. تعداد بسیار زیادی کشته میشن و در حدود 15,000 زن و دختر و بچه به عنوان اسیر از اونجا میگیرن و شهر تفلیس ویران میشه. ویرانی های عجیب غریبه تفلیس وارد میشه که حتی تا سالهای سال این ویرانی برای شهر باقی میمانه. من فقط یک توصیفی که شاهد عینی اون زمان بعد از این ماجرا، این فاجعه در واقع نقل کرده رو من براتون میخونم. میگه راه هم را ادامه دادم، وارد تفلیس شدم. در بهت حیرت آنچه آنجا دیدم زنان و کودکان قتل عام شده با شمشیر دشمن بود. دیگر از مردها نپرس که تنها جنازه بیش از 1000 نفر آنها را در یک برج کوچک انداخته بودند. هنوز از شهر دود بلند میشد. شهر آتش زده بودند. خب این داستانی که در واقع چیز میکنه و اثرات عمیقی میذاره بر روحیه مردم گرجستان و یک خاطره بسیار تلخی میشه از ایرانی ها در ذهن و قلب مردم گرجستان که هنوزم این خاطره هنوزم مونده، خاطر در واقع تاریخی مردم گرجستان. خب ولی ما وقتی که امروز داریم نگاه میکنیم این جنگ رو، نه نیازی به این جنگ بود، حداقل حتی نه نیاز به تلف کردن این همه نیرو بود، 13,000 تا 14,000 نیرو، در حالی که روسیه اونجا در کمین نشسته و منتظر هستش که در واقع این جنگ انجام بشه. در واقع دو گروه یعنی ایرانی گرجی همدیگر از بین ببرن تا روسیه وارد بشه. خیلی قشنگ مشخصه پلان هوشمندانه روسیه است برای باز کردن دروازه قفقاز به روی خودش و قشنگ مشخصه، چون یکاترینه هیچ اقدامی انجام نمیده تا تفلیس ویران بشه، کشتارها انجام بشه. بعد از 1 سال تازه میاد و مدعی میشه برای جنگ و واقعا هم هنوزم به جای سوال هستش چرا آقا محمد خان چنین وحشیگری انجام میده، چرا هیچ تدبیری نمیکنه. اگه آقا محمد خان کمی تدبیر اونجا میکرد میتوانست به جای این کار در همون اصلا قره باغ بماند، تعداد در واقع به جای گرجستان برای روسیه یک تدبیر رو فکری بکنه، چون خطر بزرگ و خطر اصلی روسیه بود. میتونست در واقع ایلات مختلف ایرانی رو در همون قره باغ جا بده تا در واقع در آینده وقتی روسا میان در واقع یک سد دفاع اونجا داشته باشه. در مورد خود ایراکلی هم به جای که وارد جنگ مستقیم با ایراکلی بشه میتوانست در واقع رقبای داخلی خود ایراکلی رو تقویت کنه، چون که در همون زمان در خود گرجستان ما دعواهای سیاسی رو داشتیم. حتی پسران ایراکلی بر سر جانشینی با هم اختلاف و مشکل داشتن و حتی جالبه بعد از مرگ ایراکلی یکی از پسر ایراکلی میاد از فتحعلی شاه کمک میخواد برای پادشاه شدن. ولی خب یه اتفاق بدی که میفته با این کشتار و با این جنایت، اون جو عمومی کلا بر ضد ایران میشه و اتفاقی که میفته زمانی که در زمان فتحعلی شاه روس‌ها وارد میشن، خب
خب طبیعی بود که گرجی ها همه در کنار روسا قرار میگیرن و بر ضد لشکر فتحعلی شاه میجنگن. به هر حال این اتفاق سرنوشت به نظر من دو تا ملت رو عوض کرد. از یه طرف باعث شدش که گرجستان در واقع تسخیر بشه، پادشاهی گرجستان از بین رفت، چون پسر ایراکلی، چون چند سال 2-3 سال بعد از این داستان ایراکلی فوت میکنه، پسرش گیورگی هستش، یه پسر مریض حالی هم هستش و بعد از مرگش کلا روسا پایان میدن به پادشاهی گرجستان و گرجستان رو به صورت رسمی، نه به تحت الحمایه، در واقع به صورت رسمی جزوی از خاک روسیه محسوب میکنن و تا 200 سال گرجی ها نمیتوانند در واقع استقلال خودشون به دست بیارن. البته بعد از فروپاشی شوروی در سال 1918 گرجستان اعلام استقلال میکنه، ولی کمونیست‌ها حمله میکنن، گرجستان رو میگیرن در واقع اگه شما نکنم 26 می 1918 و تا 1991 گرجستان باز هم در اشغال روسا بود. تو دوران کمونیستی هم که میشه گفتش که کمونیست‌ها خیلی از آثار تاریخی گرجستان از بین بردن، به هویت فرهنگی و تاریخ گرجی آسیب‌های خیلی بدی زدند و زمانی که در واقع شوروی، اتفاقا جالب بدونید که اولین مردمی که بلند شد و تظاهرات کرد و کشتای زیادی هم دادن به خاطر استقلال از شوروی، مردم گرجستان بودن. چون اون همون دوره گورباچف اگر اشتباه نکنم، دوره گورباچف بود که بحث شد که آقا، چون میدونید گرجی‌ها خط و زبان خودشونو دارن و اون زمان خب تا اون زمان هر دوش تو مدارس تدریس میشد، هم خط و زبان گرجی هم خط و زبان روسی. بحثی میشه آقا کلا خط گرجی رو بذارین کنار، وظیفت کلا روسیه و این باعث اعتراضات شدید گرجی ها میشه و بعدها گرجی ها مثلا وارد فاز استقلال خواهی میشن و تظاهرات راه میفته در همون خیابان معروف روستاولی. سربازان شوروی خیلی از گرجی ها رو میکشن، ولی خب بالاخره موفق میشن که در واقع استقلال رو بگیرن و بعد از گرجستان بقیه ملل تحت در واقع در بند استعمار روسیه یکی یکی اعلان استقلال میکنن. بر روی این بلایی بودش که بر سر گرجستان آمد. ایران هم که داستانش مشخصه، بعد از آقا محمد خان، البته در همون زمان آقا محمد خان یکاترینا به اعلان جنگ داد ولی اجل بهش مهلت نداد، جانشینش میاد و اعلان جنگ میده و فاجعه شروع میشه. یعنی بعد از دیگه شهرهای قفقاز، باکو، گنجه، شکی، شوشا یکی از دست میره. حالا فاجعه بدتر از اون در واقع این بازی هستش که بریتانیا شروع میکنه با ایران. یعنی به خاطر ضعف ایران در مقابل روسیه در واقع بریتانیا نفوذ عجیبی میکنه در سیستم ایران و به تبع از اون طرف فرانسه میاد و حالا میگم تو ماجرای فتحعلی شاه چطوری اینها ایران رو مثل یک بچه گربه بین خودشون بازی میدن و در جهت منافع خودشون از ایران سوء استفاده میکنن و بعد از اونم که تا پایان قاجار ایران در واقع به صورت اعلام نشده تبدیل میشه به مستعمره روسیه و انگلیس و یا حتی کارگزاران حکومتی قاجار هم نیمیشون روسوفیل میشن، نیمیشون هم میشن انگلوفیل و ما هنوزم این داستان در ایران امروز هم ادامه داره. الان میبینیم دیگه اصلاح طلبان انگلوفیل و اصولگرایان روسوفیل، یعنی اون مصیبت ما هنوز تموم نشده. این بدبختی که ما در واقع بعد از این جنگ قسمت ما شده همچنان ادامه داره. به هر حال آقا محمد خان بعد از اون فاجعه برمیگرده به سمت ایران و در مغان تصمیم میگیره که به اصطلاح چیز بشه، در واقع تاجگذاری کنه. حالا که بحث این جنگ کرتان سیسی شد، اینم ناگفته نماند آقا محمد خان به خاطر تعصبات، اینم میشه گفت اینم توش موثر بوده. یعنی من وقتی تاریخ رو نگاه میکنم یکی تعصبات مذهبی خود آقا محمد خان توی کشتار خیلی موثر بوده، چون آقا محمد خان به نوعی خودش فقیه بود، حافظ قرآن بود، کسی که در واقع همین کربلا و نجف، همین گنبد طلای کربلا رو درست کرد، در واقع با
حتی واسه نجف گنبد نقره درست کرد، همین حضرت معصومه قم رو در واقع اون صحنش رو درست کرد و تعصبات مذهبی و شیعه خیلی سرسختی داشت، نماز شب میخوندش، یک در واقع آخونده بدون عمامه بود برای خودش و به خاطر همین تعصبات اسلامیش پیش خودش فکر می‌کرد که حالا اینا چون مسیح هستن از لحاظ ایشون مثلا خونشون حلاله و هر کاری دلش بخواد میتونه باشون انجام بده. حتی رو همین تعصبات مذهبیش تعداد زیادی از کشیشان در واقع تفلیس رو میکشه. البته اینم بهش گفته بودن که این مثلا کشیشان مثلا نقش مهمی دارن در تهییج مردم بر علیه آقا محمد خان و بر علیه مسلمونا. این در واقع برای همین تصمیم گرفت اینا رو قتل عام از کشیشا داشته باشه و حتی اسقف اعظم گرجستان رو هم کشت. اسقف اعظم گرجستان کشت و این هم خب در واقع یه جورای جنگ مذهبی هم راه انداختش. خب با توجه که مردم گرجستان هنوزم که هنوزه یک مردم خیلی مذهبی هستن، خب شما ببینید که چه نفرت و کینه در این مردم خلق میکنه. بر روی این آقا با این ماجراها برمیگرده به سمت دشت مغان و تلاش میکنه اون کاری که نادرشاه توی دشت مغان انجام داد رو تکرار کنه و بزرگان لشکری و کشور جمع میکنه و اونا میگن آقا شما شاه بشید. اون بعد میگه من شاه بشم برای شما سختگیری میشه، بر اذیت میشید. اینا میگن نه شما لطف کنید در واقع پادشاه بشید. دستور میدن برن شمشیر شاه اسماعیل رو بیارن. شمشیر شاه اسماعیل یه مراسم عجیب غریبی هم برگزار میکنن، میبرن شمشیر شاه اسماعیل رو بالا سر قبر شاه اسماعیل آویزون میکنن، یه دعایی برای شاه اسماعیل میخونن، همونجا یه نمازی هم میخونن، متبرک میکنن، شمشیر رو ور میدارن میارن میبنده به کمر شمشیر شاه اسماعیل رو. بعد جواهراتی هم که از در واقع همون دریای نور رو از چیزی گرفته بود، از لطفعلی خان گرفته بود، اونا رو هم دوباره به بازوش میبنده و اون تاجی هم که شما میبینید تاج عجیب غریبی هم که هستش، جواهراتش رو در واقع از غارت تفلیس آورده بود، میده در واقع همون تاجش رو بسازن و در مغان در نوروز 1175 خورشیدی، یعنی این کسانی که طالبین بودن، حالا ستاره شناسا میگن فرخنده است واسه تاج گذاری. بعدش البته چندان هم فرخنده نشد چون بعد از یه مدت کوتاهی بعد از این قضیه کشته شد. به هر حال تاج گذاری میکنه و بعد حرکت میکنه. البته کسایی که خیلی اصرار داشتن که هرچی زودتر تاج گذاری کنه در واقع یکیش سران ایل قاجار بودن، یکی هم خود حاجی ابراهیم خان کلانتر بود، چون میخواست بلافاصله بعد از این قضیه تفلیس بره به سمت خراسان، اونجا در واقع یه سر و سامانی به اوضاع اونجا بده و جانشینان افشاریه رو در واقع قلقم کنه. برای همین هم حاجی ابراهیم خان گفت چه بهتره که با عنوان پادشاه بری، چون آقا محمد خان حدود 11 سال قبل از این در تهران اعلان حکومت کرد ولی خودش رو پادشاه ننامید. یه دلیلش هم به احترام به اصطلاح بازماندگان صفوی، ابوالفتح محمد میرزا صفوی که مثلا میگفت من حالا مثل کریم خان وکیل ایشون هستم، شاه خوش شاه اعلام نمیکنه و حتی میدونیم آقا محمد خان حتی برای تاجگذاری خودش رو شاه اعلام نکرد. اولین پادشاهی که به صورت رسمی خودش رو پادشاه اعلام کرد در میان قجر فتحعلی شاه قاجار بود که با عنوان فتحعلی شاه در واقع حکومت کرد. به هر حال میره به سمت، بعد از این ماجرا حرکت میکنه میره به سمت خراسان. حالا به سمت خراسان هم که میره دقیقا این شاه عباس در واقع یک مسیری مونده به مشهد، پیاده میره با یه حالا عد و اطوار خاص خودش، هر چند مثلا کیلومتر میشست زمین رو بوس میکرد، یه کلی گریه زاری میکرد، بعد دوباره حرکت میکرد. بعد به قولم چنان که افتاد و دانی دیگه، ما ایرانی ها با این حرکات آشنا هستیم دیگه. میرسه به مشهد. خب مشهد خراسان چه وضعیتی داشت؟ خراسان که خب بعد از میدونیم یک وضعیت آشفته ای داشت. خب شاهرخ که اسمن اونجا حاکم بود، شاهرخ نوه نادرشاه افشار،
ایلات کرد، ایلات ترکمن، افاقنه برای خودشون میبریدن و میدوختن. یک اصلا وضعیت خانخانی عجیب غریبی بود و معمولا اکثر کاروان‌ها هم میخواستن برن اونجا مورد دستبرد و راهزنی قرار میگرفتن. هیچ نوع امنیتی وجود نداشت. خب آقا محمد خان از سمت گرگان میره، میخواست با ترکمن‌ها اونجا تصفیه حساب بکنه و یه درگیری میشه با اونا و حدوداً 60 از ترکمن‌ها رو میگیره و انگشتاشون رو قطع میکنه که میگه آقا حواستون باشه این دزدی ها راهزنی که بکنید این در انتظار شماست و میخواست ازشون زهر چشم بگیره و میره به مشهد که نزدیک میشه. شاهرخ بینوا و بزرگان شهر مشهد میرن به استقبالش که آقا خوش آمدین فلان، قدم رنج فرمودید. آقا محمد خان میگه اعلام کنید توی مشهد که بله از این به بعد آقا محمد خان اومده که عدل و داد رو برای مردم خراسان بیاره. حدوداً 23 روزم اونجا میمونه، فقط زیارت و گریه‌زاری در حرم و بعد یه روزم اشاره میکنه شاهرخو بیارم. یه خب حالا این جواهرات نادری کجاست اصل مطلب؟ بعد شاهرخ بینوا برمیگره میگه آقا ما آمادم اینو تقدیم شما کنم. میگه بفرما. یه سری جواهرات بهش میده، میگه نه به اصطلاح اون الماسا کجا هستش؟ و این پیرمرد 63 سالش بود، شکنجه وحشتناکی میدن، میگن مثلا چیزی فلزی بوده رو سرش بوده میذاشن و اینو میبستن و اینو فشار میدادن و الماس رو ازش میگیرن. بعد خب اون جالبه که آمار جواهرات رو داشت آقا محمد خان، حالا از کجا اطلاعاتی گرفته بود. بعد خب اون یاقوت اورنگزیب کجاست؟ دوباره شکنجهش میدن تا این پیرمرد در واقع اون یاقوت معروف اورنگزیب شاههند رو که نادرشاه به خوش آورده بود یاقوت هم ازش بگیره. آخر سرم برمیدارن به عنوان تبعید بفرستنش توی مازندران. انقدر به این پیرمرد آسیب وارد شده بود که در مسیر توی دامغان فوت میکنه و میمیره. به هر حال در واقع از اون طرف آماده میشه که به بخارا حمله کنه و با حاکم اون منطقه به نام مرادشاه یک نامه تند و تیزی هم برای اون مینویسه که نامه رو واسهتون من میخونم ببینید که در واقع شاه مراد در واقع حاکم ترکستان براش آقا محمد خان این نامه رو مینویسه. میگه بلخ بامی و مرو شاهیجان و زمین داور و سیستان و قندهار و کابل از اجزای ملک پادشاهان ایران بودند. اکنون شما را چه افتاده که بلخ بامی و مرو شاهیجان را تصرف نمایید وانگاه دست بر قتل بایرام علی خان قاجار عزالدین لو که از طوایف علیه ماست گشایید. به تختگاه موروث و مکتسب خود بازگردید و گرد کینه و فزونی نگردید تا ما نیز به حدود و ثغور قدیمه ایران قانع شویم و از این سوی آب جیهون فراتر نجوییم. یعنی آقا مثلا این شهرها رو حالا مرو و غیره رو کلا تخلیه کنید برید، ما هم مثل همون که ایران قدیم بود به همون اکتفا میکنیم وگرنه بلند میشیم میایم ترکستان مثلا همون داستانهایی که توی کرمان و تفلیس داشتیم برای شما هم در واقع پیاده میکنیم. شاه مرادیه میگن یک جواب تندی هم بهش میده ولی تمام برده های ایرانی رو آزاد میکنه، تمام برده های اسیر ایرانی آزاد میکنه. خبر میاد که به اصطلاح یکاترینا لشکر روس وارد قفقاز شده و این بخارا رو رها میکنه، ماجرای بخارا رو، و از همون مشهد برمیگرده به سمت تهران و در واقع اعلان جنگ میکنه و از همه جا از تمام ایلات توافق میکنن که در واقع لشکر به سمت تهران بفرستن تا از تهران حرکت کنن برن به سمت دوباره قفقاز برای جنگ با روسیه. تدارک خیلی بزرگی هم میبینه، در واقع 2 تن از معتمدین خودش رو
به تهران در واقع حکومت در واقع میذاره اونجا و بهشون هم سفارش میکنه و میگه که نایب السلطنه من و جانشین من در واقع باباخان در شیرازه. باباخان همون فتحعلی شاه. باباخان در شیرازه، دروازه‌های تهران بسته میمونه، به روی هیچ کس باز نمیشه، یا خود من میام اگر من نیامدم و اتفاقی افتاد در واقع فقط و فقط به روی باباخان باز میکنید و حرکت میکنه به سمت قفقاز. خب ژنرال گودویچ فرمانده در واقع نیروهای روس هستش که در واقع یکاترینا رو در واقع ترغیب میکنه که خب میگه آقا بله این آقا محمد خان اومده اینجوری این کارا رو کرد تو تفلیس اینا، و میگه که این قضیه دیگه حیثیت روسیه است، چون گرجستان حالا کارتلی کاختی و مردم منطقه تحت الحمایه ما بودن و این توهین به روسیه است و ما باید جنگ شروع کنیم. و یکاترینا قبول میکنه و لشکر به سمت حرکت به سمت قفقاز حرکت میکنه. خب ولی خب در 17 سپتامبر کاترین در واقع فوت میکنه. و حالا یه چیز جالبی هم که بودش، یک ژنرال جوانی بود به نام زوبوف. این اصلا این گفته بود که من تا سپتامبر آینده، یعنی 1 سال بعد، اصفهان هستم. یعنی از همین وعده های صدام که میگفت هفته بعد تهران میریم شام یا نهار میخوریم، ایشون هم وعده اصفهان داده بود. و حتی یه برنامه هم که داشتن، اون برادر آقا محمد خان که از همون اول باش درگیر بود، مرتضی قلی خان، قرار بود رو شاه کنن. یعنی اینا میگفتن میریم حمله میکنیم، آقا محمد خان رو ور میداریم، حالا مجازاتش میکنیم، حالا ادبش میکنیم، و این مرتضی قلی خان که سن پیترزبورگ هستش و اینو میفرستیم تهران، ایشون شاه بشه، شاه تحت الحمایه ما باشه. که میزنه یکاترینا فوت میکنه و آقا محمد خان میگه خب حالا که اینجوری هستش، ما بریم در واقع یک سری این حکامی که در گنجه، چون وقتی آقا محمد خان نبود، یک سری از حکامی که در قفقاز بودن با این روسا همراهی کردن، دروازه رو برشون باز کردن، از در اطاعت در اومدن و آقا محمد خان میخواست بره دوباره اونها رو در واقع حالا مجبورش کنه به اطاعت و فرمانبرداری. که تو این قضیه ابراهیم خان همون حاکم شوشا که دفعه اول با محمد خان درگیر شد و بعدش هم تسلیم شد و حالا دوباره این دفعه به روسا تسلیم شده بود، آقا محمد خان وقتی به شوشا میرسه این فرار میکنه و آقا محمد خان وقتی وارد شوشا میشه مردم میگن این فرار کرده دیگه و آقا محمد خان در همونجا میماند و در واقع در تدارک لشکره که به روسیه حمله کنه که در 18 ژوئن 1797 کشته میشه. چجوری هم کشته میشه؟ روزی که در کاخ بوده، حالا در سرای جایی که داشت استراحت میکرده، 2 تا از خدمتکاراش در واقع با هم درگیر میشن. یک آقای بوده صادق گرجی که میگن این از همین بازماندگان، حالا وقتی در مورد انگیزه های قتل آقا محمد خان هستش میگن صادق گرجی در واقع از بازماندگان همین جنایت تفلیس بوده، این قتل عام تفلیس بوده. و یه آقایی بوده به نام خداداد اصفهانی. اینا با هم دعواشون میشه، 2 تا خدمتکار توی چیز بودن. آقا محمد خان میگه چه خبرتونه؟ خیلی شاکی میشه، میگه چه خبرتونه؟ بزن اینا رو بکشید، این فلان فلان شده. اینجا کاخ شاه، شما صداتون رو بلند میکنید. تو این حیث و بیس یکی از به اصطلاح سردارها به اسم صادق خان شقاقی، این صادق خان شقاقی هنوز هم که تو تبریز، شقاقی ها از خاندان های معروف تبریزی هستند، بازمانده همینا. صادق شقاقی وساطتشون میکنه، میگه مثلا اعلی حضرت نکنید این کار، امروز جمعه است، خوبیت نداره خون ریختن، اجازه بدین حالا یک روز دیگه، فردا مثلا. آقا محمد خان کار عجیبی میکنه و
اجازه میده اینا همونجا تو کاخ حتی دستگیرشون هم نمیکنه، مشغول باشن که فردا برن اینا رو مثلا انگار گویا گوسفندم مثلا فردا برن بگیرن چیز کنن. اینا هم میبینن اوضاع خیلی خرابه، با یک نفر دیگه در واقع همراه میشن و ستایی میان و شبانه آقا محمد خان رو در خواب میکشن، چون میگن که ما که قرار کشته بشیم و میزنن آقا محمد خان رو میکشن. وقتی آقا محمد خان کشته میشه، این صادق در واقع این آقای شقاقی، صادق خان شقاقی کار عجیبی میکنه، یعنی به خاطر این حرکتش میگن اصلا احتمالاً این قضیه یک توطئه بوده، یک بازی بوده برای کشتن آقا محمد خان. ور میداره جواهرات آقا محمد خان رو میدوزه، لشکرش رو ور میداره، میرن سمت آذربایجان. تبریز مستقر میشه، خودش واسه خودش روی حکومت میزنه که بعدا سر همین قضیه با فتحعلی درگیر میشه. فقط این وسط حاج ابراهیم خان کلانتر در واقع زرنگی میکنه، لشکر رو جمع میکنه هر جوری که از اون بازمونده، چون لشکر به هم میریزه دیگه. وقتی میشنم آقا محمد خان کشته شده، بازمونده لشکر رو جمع میکنه، با هر بدبختی که از راه گیلان لشکر رو میاره به سمت تهران، ولی پشت دروازه میمونن، چون طبق خواست آقا محمد خان حاکم تهران گفته بود که من فقط و فقط دروازه رو به روی باباخان باز میکنم و اینها همونجا چادر میزنن و میشینن منتظر میشن تا باباخان از شیراز برسن. برادر آقا محمد خان هم میاد، حسین قلی خان، اونم همچنان پشت دروازه میمونن و به اصطلاح این داستان آقا محمد خان به این صورت تموم میشه. کسی که اون همه جنایت که تفلیس، اون همه در کرمان اون بلاها رو سر لطفعلی خان آورد و خیلی ساده از تاریخ ایران حذف میشه، ولی میراثه که میگذاره هنوزم که هنوز در واقع گریبان مردم ایران رها نکرده. این داستان آقا محمد خان هستش. جالب بود واقعا، سپاسگزارم. ما همیشه شنیده بودیم که آقا محمد خان هم یه آشپزش سر اینکه غذاش هم کم و زیاد بوده بهش، یعنی اصلا یه همین داستان رو خیلی گنگ و اصلا متفاوت بیان میکردن، ولی خیلی ممنونم ازت که بالاخره اینو ما متوجه شدیم. و اگه سخن پایانی داری. ببینید در مورد همین بحث آقا محمد خان، حالا گفتم هنوز یه سوالهایی هستش که هنوز پاسخ داده نشده. ببینید که وقتی که خب این مسئله روسیه مطرح میشه، وقتی که خب آقا محمد خان همین ماجرای پیمان ایراکی رو با روسیه و یکاترینا میشنوه، با توجه به آدمی که آدم باهوشی بوده، باید متوجه میشده که روسیه دنبال نفوذ به داخل ایران هستش، یعنی میخواد قفقاز رو پلی کنه که وارد ایران بشه. ولی متاسفانه میگم به دلیل اینکه این آدم تربیت ایلاتی داشته، خب این تا 16 سال که این ایلات تربیت شده، تو اون 20 سالم که بین کریم خان درباره کریم خان بوده، باز هم درباره کریم خان همچنین چیزه مثلا از لحاظ دیپلماسی زیاد قوی نبوده. شما نگاه کنید وضع انحطاط ایران رو، کریم خان برای که درآمد داشته باشه کمپانی هند شرقی رو به زور میگه شما بیاید تو ایران آفیس بزنید، دفتر باز کنید که من از شما مالیات بگیرم، اینجا بازار تجارت بچرخه. یعنی اینقدر کشور به فقر رسیده. خب شما نکنید ما به نوعی، یعنی وقتی من فکر میکنم این چرا اینقدر کوته فکری میکنه، به این نتیجه میرسیم در واقع چه شاه، چه آقا محمد خان باشه، چه گدا در یک خواب عجیبی هستن. یعنی اون مناسبات جهان رو، چه مناسبات سیاسی چه مناسبات اقتصادی و دیپلماسی جهان رو هنوز در فاز مثلا شاید دنیای صفوی، دنیای ما قبل صفوی دارن میبینن و حتی رفتارها و ریاکشنش هم همون هستش. و جالب اینجاست که تا بعد از جنگ دوم ایران روسیه، ایرانیان در واقع هنوز تو خوابن و این جنگ ایران روسیه که هنوز ایرانی از لحاظ روانی باش درگیرن. شما میدید وقتی که یه پیمان بدی نوشته میشه مثلا به قضیه مثلا
با چین مثلا قرارداد با چین رو همه گفتن ترکمنچای یه چیز خیلی بده الان تو ذهن ایرانی، یه چیز ننگینی هست اصلا برای ایرانی ها هنوز. یعنی ما این عقده ترکمنچای هنوزم توی روح ما هستش، خیلی تاثیر بدی روی ایرانی گذاشت. یک سیلیه به گوش ایرانیا بود این درگیری با روسیه. تازه بعضی از ایرانی‌ها تکون خوردن که آقا ما چرا اینجوری در مقابل روسیه انقدر تار و مار شدیم. و جالب، اولین نفری که بیدار میشه فکر میکنه چه کسی هستش؟ حدست کیه؟ عباس میرزا نیست؟ عباس میرزاست. عباس میرزا جالبه، عباس میرزا بعد از جنگ اول تلاش میکنه آموزش نظامی ایران رو مدرن کنه، که حالا این وسط میگم انگلیسا و فرانسویا کلی پدرسوخته بازی در میان، کلی سوسه میان، حالا ایناش بماند. ولی جالبه بعد از جنگ دوم عباس میرزا میفهمه مشکل یه جای دیگه است. مشکل فقط توی اسلحه مدرن و لباس مدرن نیست، میفهمه مشکل در ناآگاهی جامعه است، عقب ماندگی مفرط جامعه است. و با اینکه بعد از جنگ دوم عباس میرزا و اون پیمان ترکمنچای عباس میرزا از لحاظ روحی واقعا از بین رفته بود، یعنی پاشیده بود، خیلی ناراحت افسرده بود، روزنامه در واقع وقایع اتفاقیه راه میندازه. روزنامه راه میندازه. این چرا این کارو میکنه؟ میخواد آحاد مردم آگاه بشن، بیدار بشن. افرادی رو برای تحصیل به انگلستان میفرسته. حتی جالبه این آدم اینقدر عقلش کار میکنه اون زمان که در واقع فکر کنیم هزینه میده، یک کسی میفرسته لندن، در واقع پوند استرلینگ تهیه میکنن، میرن دفاتر روزنامه های لندن اون زمان آگهی میده به انگلیسیا که آقا به جای استرالیا مهاجرت کنید برید ایران، من بهترین سرزمین ایران که تو آذربایجان هستش، مناطق سرسبز آذربایجان رو رایگان در اختیار شما میذاریم، بیاید اینجا، هر کس بیاد اتباع ایران بشه ما این کارو میکنیم اون کارو میکنیم. یعنی به نوعی این از خود ایرانی هم قطع امید کرده بود که اینا رو بتونه عوض کنه. میگه من برم انگلیسی ها رو بیارم اینجا، چون انگلستان از سال 1760 انقلاب صنعتی در انگلستان شروع شد 1760 و این میخواست با آوردن انگلیس ها هم به نوعی فرهنگ اروپا رو به ایران بیاره و هم به اصطلاح ایرانی ها رو با پیشرفت ها و اختراعات جدید آشنا کنه. و بعد از موجی که عباس میرزا راه میندازه بعدها میرسه به روشنفکران بزرگ اون دوره و یواش یواش میرسه به ماجرای مشروطه. در واقع عباس میرزا کسیه که دروازه های تجدد رو به روی ایران باز میکنه. اینم به خاطر اون برخوردهایی که مثلا با روسا میکنه. وقتی میبینه سالهای مرد جنگید، مرد بسیار بزرگی هم هست عباس میرزا و من تعجب میکنم هیچ کدوم در چه قبل از انقلاب چه بعد از انقلاب هیچ خیابونی در شهرهای ما به اسم این مرد بزرگ نیست. این مرد واقعا آدم خیلی دلش میسوزه. در تهران نام یک جاسوس انگلیسی به اسم محمد علی جناح، یک جاسوس انگلستان بود، مأمور تجزیه هندوستان بود، توی خیابونهای ماست. بعد عباس میرزایی که این همه زحمت کشید، این همه در واقع روسیه جنگید، شوخی هم نیست، همون زمان روسیه هستش که ناپلئون رو به خاک سیاه نشوندش. روسیه همون روسیه است. عباس میرزا 10 سال با این روسیه جنگید و مشخصه این آدم تو اون 10 سال وقتی که تو اردوهای مختلف بوده میرفته، خب این لشکرهای مختلف که قرار داشتن یکیشون از مازندران اومده، بخش از آذربایجان، یکیش از شاهسون، این بین اینها میگشته و تو اون ناخودآگاه ذهن خودش اینها رو با روس‌ها رفتارشون و سکناتشون رو مقایسه میکرده و میدیده که اصلا این جامعه ایران چه جامعه عقب مانده‌ایه. برای همینم بلافاصله بعد از اون شکست اقدامات اساسی شروع میکنه که در واقع جامعه خواب زده ایران، چون جامعه ایران رسما بعد از مغول و به ویژه بعد صفوی کلا منجمد شد، رسما منجمد شد. از چیزی که دنیا و به ویژه اروپا داشت جلو میرفت اصلا موند. حتی من به خاطرتون باشه در مورد زمان شاه سلیمان
گفتم این اصلا نامه نوشت به پادشاه انگلستان، گفت آقا چند تا استادکار صنعتکار بیار. یعنی ما از اون لحاظ ما دیگه اینقدر کیفیت کار پایین رفته بود که از انگلستان تقاضای استادکار میکرد برای کارهای به اصطلاح همین آهنگری و ریختگری و غیره و ذالک. خب علم، تمام مسائل علمی در ایران وایستاده بود. ما اصلا چیزی به اسم علم به معنی واکم نداشتیم. چیزی که در ایران به نام علم حاکم بود دیگه رمل و اسطورلاب و جادوگری. البته شهرام جان ببین مثلا در هم بعد از مغول ما همچنان مثلا سعدی هم داریم، نمیدونم حافظ هم داریم. سعدی حافظ، ببخشید سعدی حافظ در واقع زمانی که سعدی حافظ بودن مغول وارد شد. خب هم نه دیگه، نه بعد از مغول دیگه، سعدی حافظ بعد از مغول ولی بعد از اینکه صفویه به قدرت میرسه و آخوندها رو میاره دیگه اونجا منجمد میشه واقعا. یعنی دیگه حتی هم سعدی حافظ هم نداریم دیگه میشه امام محمد و غزالی. یعنی اینکه واقعا ورود آخوند و حاکم شدن مذهب به مردم، و چون صفویه فکر میکنه که از طریق شیعه گری میتونه قدرت خودش رو تقویت کنه، برای همین واقعا اونجاست که سواد اجتماعی کلا میاد پایین. به طور کلی آخوندها میشن معلمان مملکت، مردم و جامعه، و اونجاست که منحط میشه واقعا ایران وارد یک عصر ناآگاهی و نادانی و میتونم بگم حتی حماقت میشه که در نهایت منجر به از دست دادن این همه جا میشه و این همه صدمه، این همه کشت و کشتاری که تو ایران میشه. در هر تمام مدتی که شروع شد از شاه اسماعیل شما توضیح دادی، میبینیم که چقدر کشتار داریم، چقدر مردم دارن کشتار. مغول درست اومد یه سری وحشی از نمیدونم اون صحرای گوبی، صحراهای اون مغولستان راه افتادن اومدن. خب به قول خودت هم اشاره کردی که مثلا به هر حال اینا آدم‌های خودشون آدم‌های عقب مونده‌ای بودن، ولی بعداً اومدن یاد گرفتن. بعد از اینکه یاد گرفتن باز شهر ساختن، چیز قشنگی درست کردن و دانشمندانی هم در دم دستگاه خودشون مثل خواجه نصیری طوسی اینا تو دم دستگاه اینا رشد میکنن، میان بالا. یعنی دشمنی با علم ندارن، ولی زمانی که آخوندها یه گوشه قدرت رو میگیرن اول میرن سراغ دانشمند، یعنی نمیذارن اصلا علم رشدی بکنه و اینجاست که جامعه همینجوری بیسوادتر میشه و تبعاتش وحشتناکه واقعا برای ایران. شما ببینید عقب ماندگی انحطاط جامعه ایران رو شما حتی در آثار هنری میتونید ببینید. مثلا میگم حتی در ادب و شعر فارسی هم میبینید. شما مثلا آخرین شاعران توانمند ایران همون مولوی هستن و سعدی و حافظ، یعنی متعلق به هم قرن 7 و 8. حتی بعد از اون عبدالرحمن جامی هم داریم، ولی به صورت مشخص بعد از صفوی ما خب داریم صاحب تبریزی رو داریم، ولی بعد از اون ما می‌بینیم شاعری که مثلا قابل ذکر باشه، جایگاه خیلی مهمی توی شعر فارسی داشته باشه نداریم. البته چند تا آدمی که مثلا اشعاری شبیه اشعار مداحی داشتن از کاشان و غیره بلند میشن، ولی کلا توی شعر فارسی ما ضعف داریم. بعد توی بحث معماری، خب ببینید معماری که از بخصوص در دوران قبل از پیشا مدرن، یکی از چیزایی که شما میتونید وضعیت تمدن رو در هر جامعه بررسی کنید معماری اون کشور هستش. شما مثلا معماری دوره سلجوقی رو میبینید. من مثال خیلی خوب به شما میدم، مسجد جامع اصفهان. این مسجد جامع اصفهان و مسجد شاه اصفهان که در میدان نقش جهان شاه عباس ساخته اشتباه نگیرید. مسجد جامع اصفهان تو میدان عتیق اصفهان یا میدان کهنه بهش میگن. این اینقدر زیباست کارای معماری دوران سلجوق، یعنی کار دوران قرن 4 و 5 هجری، یعنی میشه قرن 10 11 میلادی. اینقدر کار با آجر عالیه که اصلا نما نمی‌کردن. خود کار آجر یعنی همون سفت کاری نما هم بود، اصطلاحاً اکسپوز بود. بعد پلان ها و نقشه ها بسیار زیبا و هندسی هستش، یعنی با یه هندسی تناسب خیلی قشنگی داره. بعد حتی دوره ایلخانی هم همینو ما داریم. شما مثلا اگر پلان ها و نقشه های دوران ایلخانی بناهای معروف رو نگاه کنید می چقدر طرحهای زیباییه، ولی از دوره صفوی به بعد حتی کار معماری هم افت میکنه.
یعنی پلان ها خیلی ساده میشه، چند تا مستطیلی که در کنار هم چیده شدن و حتی یکی از دلایلی که در معماری دور صفوی خیلی رو میارن واسه کار کاشیکاری، مثلا شما نگاه کنید مسجد شاه اصفهان یعنی نمونهش دیگه سر تا پاش با کاشی پوشونده شده. یه دلیلش این بودش که چون سفکاریش مثلا زیاد ترتمیز نبود، از کاشی استفاده میکردن برای نمو و پوشوندن اون در واقع پشت کار، در واقع پشت نما. و همینجوری به قاجار که میبینید شما مثلا در دوره قاجار دیگه اصلا بنای شاخصی ندارید. شما مثلا دو سه خانه اشرافی هست در کاشان، مثل خانه آمری ها، خانه طباطبای بروجردی ها. یه کار خیلی عالی هم هستش به اصطلاح تیمچه بزرگ قم هستش، اونم یک استاد بنای فوق العاده مثل استاد حسن بنا، حالا اسمش رو یکی از خیابان تهران هم هست، یک اعجوبه بوده این آدم که به اصطلاح تیمچه بزرگ قم رو که شاهکار معماری دوره ناصری هست و همون هم میاد تهران بعداً مسجد مدرسه سپهسالار رو میسازه. یعنی ما شما مثلا حتی مسجد شاه تهران که توی سبز میدان تهران هستش مال دوره فتحعلی شاهه، با مسجد شاه اصفهان هم نگاه کنید اصلا قابل قیاس نیستن از لحاظ کار معماری. یعنی هی این رفته افت کرده، هی اصلا آثاری که به جا مونده مثلا بشقاب ها چیزی که ساخته شده درسته. هی با گذشت زمان اروپا انقلاب صنعتی شروع کرده، داره در واقع پارچه رو در واقع تولید پارچه رو ماشینی کرده، فاستون انگلیسی داره تولید میکنه، کیفیت تولید صنعتی کفش و فلان، و متاسفانه ما داریم دقیقاً از هر لحاظ اخلاقی، اجتماعی، اقتصادی داریم به سمت انحطاط جلو میریم. بله. درست. ممنون برای شهرام جان، استفاده کردیم. تا برنامه بعد. سپاسگزارم. بدرود.